سلام خدا، سلام بر شما. به برنامه تحول خوش آمدید. وزارت خارجه امارات اسلامی میگوید که تصمیم حذف نام امارات اسلامی از فهرست ممنوعه قزاقستان بیانگر درک واقعی است. این وزارت با نشر اعلامیه از تصمیم رئیس جمهور قزاقستان مبنی بر حذف نام امارات اسلامی از فهرست گروه‌های ممنوعه آن کشور استقبال می‌کند. وزارت امور خارجه کشور این گام را پیشرفت مهم در درک قزاقستان در رابطه به امارات اسلامی و از میان برداشتن مانع در برابر ارتقای سطح روابط دو جانبه می‌داند. در باب همین موضوع همکارم صدف یارمل گزارش تهیه کردم، می‌بینیم و دوباره برمیگردیم. به دنبال بهبودی روابط افغانستان با کشورهای همسایه و منطقه، این بار قزاقستان چراغ سبز برای تعامل بیشتر با امارات اسلامی نشان داد و امارات اسلامی را از فهرست سازمانهای ممنوعه بیرون کرد. امارات اسلامی این اقدام قزاقستان را ستایش کرده و میگوید که حذف امارات اسلامی از سازمانهای ممنوعه به سود هر دو کشور است. اعلامیه‌ای که دیروز از طرف رئیس جمهور قزاقستان آقای قاسم جمعت توقایف درباره امارت اسلامی افغانستان صورت گرفت، یک تصمیم برجا و استوار بر عدالت بود و دیگر کشورهای همسایه و منطقه هم خواهش مایی است که این چنین عمل انجام بدهند. ما می‌خواهیم به همه روابط خوب داشته باشیم، روابط حسنه داشته باشیم. وزارت خارجه نیز میگوید که تصمیم حذف نام امارات اسلامی از فهرست سازمانهای ممنوع قزاقستان بیانگر درک واقعی است. این وزارت با نشر اعلامیه از تصمیم رئیس جمهور قزاقستان مبنی بر حذف نام امارات اسلامی از فهرست گروه‌های ممنوع آن کشور استقبال می‌کند. وزارت امور خارجه این گام را پیشرفت مهم در درک قزاقستان در رابطه با امارات اسلامی و از میان برداشتن مانع در برابر ارتقای سطح روابط دوجانبه دانسته است. وزارت امور خارجه این گام را پیشرفتی مهم در درک قزاقستان در رابطه با امارات اسلامی افغانستان و از میان برداشتن مانع در برابر ارتقای سطح روابط دو جانبه می‌داند. قزاقستان شریک مهم تجاری و ترانزیتی افغانستان در منطقه است و این تصمیم راه را برای پیشرفت در روابط دو جانبه و همکاری‌های بیشتر اقتصادی خواهد گشود که به نفع هر دو کشور میباشد. وزارت خارجه می‌افزاید که قزاقستان شریک مهم تجاری و ترانزیتی افغانستان در منطقه است و این تصمیم راه را برای پیشرفت در روابط دوجانبه و همکاری‌های بیشتر اقتصادی خواهد گشود که به نفع هر دو کشور میباشد. سخنگوی امارات اسلامی از کشورهای دیگر می‌خواهد تا موانعی که در راستای برقراری تماس‌های مستقیم با امارات اسلامی دارند را بردارند. در مورد ارتباطات با افغانستان به خصوص تماس‌های دیپلماتیک و اقتصادی موانع داشتن از لحاظ قانونی آن را رفع بکنند. یک گام خوب و مثبت است و این کمک میکنه به هر دو ملت و هر دو کشور مفید تمام میشه. در عموم یک پیام هم داره به کشورهای دیگری که همچون گام‌های را بردارند، کشورهایی که در راستا با تماس‌های مثبت با افغانستان کدام مانع داره باید را بردارند. رئیس جمهور قزاقستان روز گذشته اعلام کرد که کشورش با توجه به اهمیت توسعه همکاری‌های تجارتی و اقتصادی با افغانستان و درک این که حکومت کنونی افغانستان یک عامل بلند مدت است، امارات اسلامی را از فهرست سازمان‌های ممنوعه بیرون کرده است. قاسم جمعت توقایف در دیدار با رئیسان مجالس کشورهای عضو سازمان پیمان امنیت جمعی تاکید کرده که مشارکت فعال افغانستان در روابط منطقه‌ای یک اولویت استراتژیک است. اقدام اخیر رئیس جمهور قزاقستان مبنی بر حذف اسمای بعضی از رهبران طالبان از لیست سیاه تروریسم یک اقدام یک جانبه و به خاطر منافع سیاسی و اقتصادی خود کشور قزاقستان در افغانستان صورت گرفته است که میتواند روابط افغانستان و قزاقستان را بیشتر از پیش نزدیک بسازد و قراردادهای بزرگ اقتصادی به امضا برسد که حکومت سرپرست فعلی افغانستان هم از آن استقبال نموده است. این در حالی است که چند پیش پیشنهاد حذف نام امارات اسلامی از فهرست سازمان‌های ممنوعه در روسیه برای تصمیم گیری نهایی به ولادیمیر پوتین رئیس جمهور آن کشور ابلاغ شد. نماینده ویژه روسیه در امور افغانستان گفت که امکان به رسمیت شناختن امارات اسلامی از سوی روسیه اکنون بسیار محتمل‌تر از هر زمان دیگر است. باز هم خوش آمدید. در این مورد با مهمانانم هر یک سید جواد سجادی استاد پانتون از ایران از طریق خط اسکایپ با ما وصل است، آقای جاوید محمد استاد پانتون اینجا در استودیو و همچنین آقای سید زیکالای هاشمی آگاه مسائل سیاسی در استودیو با ما هستند. مهمانان را
به بحث خوش آمدید میگیم. آقای سجادی اجازه بدید بحث را با شما آغاز بکنیم. آیا حذف نام امارت اسلامی از فهرست ممنوعه قزاقستان بیانگر درک واقعی است؟ من سلام دارم خدمت در بحث و بینندگان محترم. مسئله تروریسم و پدیده تروریسم و اضافه کردن اسم یا اسامی گروه و گروه ها یا حذف گروه یا گروه ها از مسائل اخلاقی و مسائل حقوقی پیروی نمی کند. اساساً کشورها در این مورد بر اساس منافع کشور خودشان تصمیم میگیرد که چه گروهی را به لیست گروه های تروریستی اضافه بکنند و چه لیست را حذف بکنند. و همین خاطر است که ما دو کشوری را پیدا نمی‌کنیم که در یک مسئله اتفاق نظر داشته باشد. ممکن است یک کشور یک گروه را گروه تروریستی بداند و در لیست گروه‌های تروریستی اضافه بکند و دقیقاً کشور مقابل همون گروه را یک گروه آزاد بخش، یک گروه رهایی بخش بداند. در نتیجه آنچه که مسئله تروریسم را بسیار پیچیده کرده و اساساً به بقا و تداوم و گسترش تروریسم انجامیده همین قرائت‌ها و همین نگاه‌های متفاوت و استانداردهای چندگانه در مورد پدیده تروریسم است. هر کشوری به اقتضای منافع ملی خودشان فکر میکنن، میاندیشند و در نتیجه اسم یا اسامی را اضافه میکنند یا اسم را حذف میکنند. در رابطه با قزاقستان و طالبان هم دقیقاً همین قاعده ثابت است و صادق است. به نظر میرسد که قزاقستان به این نتیجه رسیده که اگر اسم گروه طالبان را از لیست گروه های تروریستی حذف بکند به نفع منافع ملی قزاقستان است و قزاقستان میتواند عوائد بیشتر را و منافع بیشتر را از این طریق نصیب شود و بهره ببرد. در نتیجه اما در جانب افغانستان و مخصوصا در جانب استقرار صلح و ثبات این امر کمکی نمی کند. البته ببینید پس بودنی در لیست تروریسم هرچند که یک قاعده مشخصی در وجود ندارد، یک نکته منفی هست، اما برآمدن اون از لیست گروه تروریستی یک امر مثبت، یک امر بسیار برجسته نیست، برای که تروریست بودن و در خلاف قاعده است و تروریست نبودن یک امر معمول هست و یک قاعده پذیرفته شده است که باید همگان چنین باشد. آنچه پس در این باره میتوانیم بگوییم این که قزاقستان صرفاً بر اساس نگاه به منافع ملی خودش و البته با الهام از اون چراغ سبزی که روسیه نشان داد آمده تصمیم گرفته که گروه طالبان را از لیست گروه های تروریستی حذف کنند. درست، ولی مسائلی که شما اشاره کردین بحث تجارت یا روابط که بیشتر برمیگردد در حوزه اقتصاد، در حال حاضر هم قزاقستان داره با افغانستان. اهداف دیگه که میتونه قزاقستان داشته باشه چی است؟ بله، یکی از مواردی که قزاقستان به اون اشاره کرده همین مسئله ترانزیت، مسئله تجارت، مسئله بزنس هست. البته که مبادلات تجاری افغانستان با قزاقستان خیلی به سطح بالایی نمیرسه، ولی روی هم رفته مبادلات چشمگیری هست. به نظر میرسه که قزاقستان یکی از نگاه‌ها یا یکی از گزینه‌های مهمی که به اون توجه کرده مسئله تجارت هست. ما میدانیم که افغانستان یک کشور وارداتی هست و بیشتر محصولات و کالاهای خود را وارد میکنه، یک کشور مصرفی هست. در نتیجه ظاهرا قزاقستان به این نتیجه رسیده که اگر طالبان را از لیست گروه های تروریستی حذف بکند مبادلات را آسانتر میکند و از این طریق عوائدی بیشتری نصیب کشورشان میشود. تشکر آقای سجادی. مومن صاحب شما را خوش آمدید میگم به برنامه. حذف نام امارت اسلامی از لیست گروه های تروریستی قزاقستان یک امر مثبت است؟
بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما، خدمت مهمانان گرامی و بیننده های عزیز. در ابتدا خب بگیم سخیزاد صاحب که در علوم سیاسی مسئله تروریسم، موضوع تروریسم یک موضوع داغی است، ولی متاسفانه در جهان امروزی از تروریسم یک تعریف واحد وجود نداره، نه از تروریست یک تعریف واحد وجود داره. بر مبنای منافع ملی هر کشور، هر گروه را اونا تروریست و یا از لیست تروریست میکشن چون منافعشان ایجاب میکنه. امروز قزاقستان که کار کرده، شما ببینین اگر ما یک نگاهی به امنیت دستجمعی داشته باشیم که در رأس روسیه است، این رقابت های کشورهاست بیشتر از این کشورها از دید یا از عینک قدرت های بزرگ به منافع خود میبینن. روس ها امروز شما میبینید که بسیار فعال است در منطقه، در آسیای مرکزی، در آسیای جنوبی، حتی در کشورهای خاورمیانه اونا با غرب در رقابت هستند. بنابراین این کشورهایی که شما میبینید قزاقستان و کشورهای دیگه که است، این از دید روسیه اینا به منافع ملی خود و به منافع کشورهای مثل افغانستان اینا دید دارن و بر مبنای این منافع اینا این کار انجام داده. و کار دومی که قزاقستان بیشتر دید اقتصادی به افغانستان دارد، اقتصادی و تجارتی که اینجا یادآور شدیم. شما ببینید در پهلوی از که تاجیکستان، شما تاجیکستان ببینید که نگرانی نشان داده، گفته که اینجا هر روز وقتی که میگذره گروه های مختلف اینجا تقویه میشه. به خاطر چیز؟ چون تاجیکستان یک دید اقتصادی مثل قزاقستان نداره به افغانستان، ولی قزاقستان منافعش ایجاب میکنه که این کار انجام بده. بنان این کشورها بیشتر وابسته به قدرت های بزرگ است. اگر ما بخوایم نخوایم، اینا تصمیم گیرنده مستقل و آزاد نیستند که هر تصمیم بر مبنای منافع خود بگیرند. در ابتدا میبینند که منافع کشورهای قدرت‌های بزرگ چی است. ایره مطمئن باشین وقتی که روسیه این کار انجام داد، اعلام کرد که ما این کار انجام میتیم، قزاقستان پیشقدمی کرد، این کار انجام دادن. دیدین که این کار شاید هم کشورهای دیگه هم پیش بیان و در این عرصه این کار انجام بده، چرا که روسیه امروز یک قدرت است. امروز روسیه حتی معمو تک حزبی بود، تک قطبی بودن ایالات متحده آمریکا را زیر پرسش برده. بنان این کشورها از این دید به افغانستان نگاه میکنه و یک مثال خوبش ما از روسیه میتونیم داده. در سال 2001 وقتی که آمریکا وارد افغانستان میشد، راه ترانزیتی را بر روس‌ها باز کردن که وارد افغانستان شود، چرا او زمان منافعشان به مو شکل ایجاب میکرد. ولی بعد از 2021 منافعشان تغییر کرده. امروز منافعشان در حکومت سرپرست امروزی اونا میبینن، به این از این نگاه میبینن. چرا روس ها و چینایی ها خود مالک از این منطقه اینا میبینن، چون اینا نزدیک به این مناطق است و اینا قدرت های بزرگ منطقوی است. بنان اینا میخواین که مو قدرت بزرگی که ایالات متحده آمریکا داره اونا را زیر پرسش ببرن. پس صحبت های وزارت خارجه به چی معناست؟ اونا میگن که حذف نام امارت اسلامی از فهرست ممنوع قزاقستان بیانگر درک واقعی است. این حرفا شما چی معنی میکنه؟ خب ببینین، این اگر مسئله ادراکی باشه، درک باشه، درست است. قزاقستان یک درک داره از اوضاع فعلی افغانستان، تاجیکستان درک دیگه داره و کشورهای جنوب آسیا درک دیگه داره، فکری و نظر دیگه داره. این درست است. قزاقستان ما گفتم که چون منافعشان است، هیچ کشوری به خاطر منافع کشور دیگه اونا هیچ وقت این کار انجام نمیده. این درست است که در افغانستان اینا بیشتر، حتی اگر در افغانستان ثبات باشه، تهدیدات امنیتی نباشه، اونا میتونن خوبتر، چون افغانستان یک راه ترانزیتی است برایشان. بنان ما فکر میکنم که درکشان مختلف است از اوضاع افغانستان از هر کشور و منافع مختلف در قبال منافع ملی خود دارد. تشکر آقای محمد. وقفه کوتاه. با ادامه برنامه تحول باز هم خوش آمدید. آقای هاشمی شما هم خوش آمدید میگم به برنامه. حذف نام امارت اسلامی از فهرست گروه های ممنوع قزاقستان را شما ستایش میکنید؟ الحمدلله وحده و صلات و سلام علی من لا نبی بعده و اما بعد. سخیزاده برای شما و میمانانتون و بینندگان شبکهتون سلام خود را تقدیم میدارم. در این شک نیست که هر اقدام مثبت در ساختار بهبودی حکومت افغانستان، بهبودی مردم افغانستان یک قدم مثبت یاد میشه و در این شک نیست که سبب منجر به این میشه که مثلا روابط دیپلماتیک قوی تر شود، روابط اقتصادی قوی تر شود
منطقه که حال در حالت یک امن سرتاسری به وجود آمده این مستحکم شود. این شک نیست که او یک قابل ستایش است، قابل احترام است و باید دیگه دولت ها هم به می قدم بگذارن. درست. ولی آقای سجادی میگه که یک امر مثبت نیست، یک مورد بسیار عادی است. نه خب عادی است. حال ما خود ما میبینیم که مسائل کشمکش هایی که امارت اسلامی افغانستان با دولت های دنیا دارن، اونا مثلا رسمیت شناختن امارت اسلامی افغانستان اینجا به چالش کشیده شده بود. یکی از اسبابش همین است که دولت ها اقدام نمیتونند تا که فهرست سیاه وجود داشته باشه. وقتی اینا میخواین که مثلا رسمیت شناختن پیش بگیرن و مثلا دیگه کارهای اقتصادی خود را به حیث قانونی اجرا بکنن، اینا اولین قدمش این است که باید لیست ممنوعه را بردارن و لیست سیاه را بردارن که تا اونا بتونن اقدام سیاسی یا اقتصادی در مورد بکنن. همون گونه که آقای مومند هم اشاره داشت در رابطه با تاجیکستان نگرانی میکنه ای که از خاک افغانستان تهدید میشه. پاکستان همچنان، ولی قزاقستان امارات اسلامی را از لیست سیاه بیرون میکنه. دلیل چی بوده میتونه؟ تفاوت کلان وجود داره در بین چی است؟ اینطور است که مثلا اولا همی قزاقستان که وقتی ما بررسی بکنیم چرا مثلا این کار میکنه و در این مقطع زمانی چرا کرده. بله. این اگر ما بسنجیم اولین قدمش است که قدم مثبت روسیه که برداشته یا روسیه کدام پوتین که کدام صحبت‌ها را در مورد افغانستان کرده و در عین وقت موضوع جلسه دوحه است که پوتین یا روسیه این پیغام میخواد به امریکا و غرب بده که اینا نمیتونن که مردم افغانستان یا حکومت افغانستان یا این منطقه را به گروگان خود از این زیادتر بگیرن. اگر در موضوع دوحه مطالبات امارت اسلامی افغانستان اگر امریکا و غرب قبول کنه، ملل متحد این جلسه هم به یک نتایج خوب انجام میشه، چرا که اوج یک حکومت امارت اسلامی افغانستان به حیث نماینده مردم افغانستان در اوج اشتراک میکنه و سبب از این میشه که اگر کدام مشکلات وجود داره اونا را روبرو سر میز مذاکره حل بشه. اگر اینا بازم پافشاری به این کنن که کرسی افغانستان را مثلا محول به امارت اسلامی افغانستان نکنن، افغانستان را مثلا امارت حکومت فعلی را به حیث نماینده واحد افغانستان اوج طلب نکنن، بازم جلسه دوحه همونطور به نتیجه میمونه. لکن روسیه بدون از اقدامات دیگه نمیشینه، چرا که از این خاطر ما شاهد از این هستیم که امریکا یک دیواری که ایجاد کرده بود که باید مثلا رسمیت شناختن امارت اسلامی افغانستان به اساس یک بسته دست جمعی بین المللی باشه، او دیوار داره ولی میشکنه و این دولت ها مثلا روسیه و چین را میخواد که ما میخوایم که در این منطقه که مثلا بعد از 40-50 سال یک امنیت سرتاسری وجود آمده، امکانات از این آمده که پیشرفت اقتصادی بشه، اینجا یک ثبات سیاسی وجود پیدا بکنه، پس روسیه به غرب را اجازه نمیده که افغانستان را باز به چالش ها و به گروگانگیری کش کنه. یکی دوم اینطور است که اینجا امی دوره 3 ساله امارت اسلامی افغانستان اگر ما و شما ببینیم در مسائل امنیتی، مثلا موضوع عفو عمومی که امارت اسلامی افغانستان صادر کرده یک به اصطلاح یک رفلکت یا یک چیز زیاد قوی داشته، هم در داخل افغانستان هم در خارج، چرا که اینجا انتقام جویانه اعمال به وجود نامد و این خودش خلاف تبلیغات منفی امریکا است که علیه امارت اسلامی افغانستان در طی 20 سال اخیر کرده است. من اینجا منافع ملی مثل که برادرها یاد کردن، در این شک نیست که هر دولت برای خود منافع ملی داره. قزاقستان هم به می فکر است که در این منطقه زندگی میکنه، در این منطقه افغانستان یکی از دولت‌های مهم منطقه است، امنیتشان امنیت منطقه است، اقتصاد اگر خوب بشه اقتصادش تاثیرگذار سر منطقه است، لذا اونا به اساس منافع ملی خودم به این گذشته سببا با منافع ملی خود به این منجر شدن که باید از لیست سیاه مثلا مسئولین امارت اسلامی افغانستان از این لیست بیرون شود. به نظر من حتی تاجیکستان هم به اقدام میکنه. این مسائلی که بعضی اظهارات این طرف و اون طرف میشه، این مسائلی است که در میدان سیاست دنیا معمولی است، یعنی یک چیزی نرمال است یا عادی است. مثلا حال امریکا از موضوع حقوق بشر را به شکل یک ابزار سیاسی استفاده میکنه. حالی است که در غزه 9 ماه میشه که اوج یک کشتار دستیامی روان است، اوج چقدر ظلم و ستم میشه، بازم امریکا و غرب او را تایید میکنه، حتی اونا خودشان جنگ استاد نمیکنه، 56 میلیارد دلار همراه اسرائیل کمک هم میکنه. دیگه مقصد ما این است که مسائل ابزاری که در بعضی مراحل در بعضی وقتا بعضی دولت‌ها استفاده میکنه، به نظر من این اصل جریان را از بین نمیبره. لذا به نظر من این دولت‌ها دائما کوشش میکنه که این مسائل به اساس یک ابزار سیاسی سر میز استفاده بکنه. تشکر آقای هاشمی. سجادی صاحب،
آیا غرب افغانستان را در گروگان خود گرفته؟ ببینین بلوک غرب یک بلوک قدرتمند هست. مؤلفه های قدرت در غرب وجود داره، مؤلفه اقتصادی، سیاسی، دیپلماتیک و حتی فرهنگی، در حالی که بلوک شرق این قدرت را نداره. ببینین اگر ما در رابطه با بلوک شرق مخصوصا در مورد روسیه و چین صحبت بکنیم، نباید ما به صحبت ها و یا موضع‌گیری های روسیه خیلی دلخوش باشیم. روسیه اساساً نگاه روسیه یا سیاست روسیه یک سیاست امنیت محور هست. روسیه کشوری هست که همواره با همسایگانش و بر اساس امنیت و بر اساس معادلات نظامی صحبت میکنند. این کشور به اوکراین حمله کرده و الان در اونجا جنگ وجود داره. این کشور با گرجستان حمله کرده، مسئله آبخازیا. این کشور حتی ارمنستان را نتونسته حفظ بکنه و ارمنستان الان در واقع سیاست تمایل به غرب را در پیش گرفته و همینطور ما میبینیم موشک‌های روسیه در سوریه هست و اسرائیل هر از چندگاه میآید به سوریه حمله میکنه، مواضع اونها را مورد هدف قرار میده، ولی روسیه کوچکترین واکنش نشان نمیدهد. در نتیجه اولا این که به روسیه نمیتواند یک شریک قابل اعتماد باشد و افزون بر این مسائلی که افغانستان با اون مسائل درگیر هست و چالش هایی که افغانستان با اون درگیر هست مسائل اقتصادی هست، بازسازی هست، کمک هست که اساساً روسیه این را در اختیار نداره و حتی چین هم یک نگاه طمع ورزانه داره و کوشش میکند که بیشترین بهره برداری را از افغانستان ببره و قراردادهای نامتوازن و ناعادلانه را به ایجاد بکنه و بیشترین بهره را چین ببره، در حالی که غرب، البته که سیاست غرب اشکالاتی داره، نواقصی داره، در افغانستان کارنامه اونها قابل نقد هست، اما اونها برای تعامل، برای اینکه افغانستان بتواند عضو مؤثر از جامعه جهانی شود و برای خودشان معیار دارد در زمینه حقوق بشر، در رابطه با حکومت همشمول، در رابطه با حقوق زنان، در رابطه با آزادی بیان و مسائل تروریسم. در نتیجه معیارهای غرب را شاید ما نتونیم بگیم که این معیارهایی هست که بر اساس اون معیارها افغانستان را یا طالبان را به گروگان گرفته. این معیارهایی هست که مردم افغانستان هم طالبه اونها است. البته که در دراز مدت اگر شما در نظر بگیرید وقتی شما نیمی از پیکره جامعه خود را از تحصیل محروم میکنید، از علم محروم میکنید، از دانش محروم میکنید، این اساسا یک ضربه مهلک به پیکره علمی جامعه است. وقتی شما اساسا آشتی ملی اعلام نمیکنید و صرفا میگویید عفو اعلام شده، اما از این طرف تیرباران هست، در واقع دستگیری های خودسرانه هست، اعدام های صحرایی هست، این اساساً اعتماد را از بین میبرد و به پدیده مهاجرت دامن میزند. در نتیجه به باور من معیارهایی که غرب در پیش گرفته معیارهای درست هست، هرچند که اونها ممکن است در قبال افغانستان اون گونه که باید مسئولانه عمل نکرد. درست، ولی انتقادهای خیلی زیاد با آدرس غرب مطرح است. یکی مثلا تحریم‌های بانکی، تحریم‌های اقتصاد مردم افغانستان که حتی بسیار صدمه کلان را مردم افغانستان از این ناحیه دیده. پس چطور میتونیم بگوییم که روش غرب درست است و روش شرق غلط؟ خب ببینید غرب درست است که باز هم تکرار میکنم که اونها اساساً یک سیاست مسئولانی را در قبال افغانستان اتخاذ نکرده بود. از همون ابتدا واقعیت‌های افغانستان را در نظر نگرفت و طالبان بخشی از واقعیت‌های افغانستان بود و طالبان را نادیده گرفت و افزون بر اون در زمانی که طالبان ضعیف بود و مذاکره را با طالبان شروع نکرد و در نهایت مذاکره را با طالبان شروع کرد و خواست یک دولت همشمول یا دولت مبتنی بر صلح را به وجود بیاره، اما نتونست این را در واقع به سرانجام برسانه و در نهایت حکومت و قدرت را به طالبان تسلیم کرد. تحریم هایی هم که کرده اساسا تحریم ها از این طرف البته که تحریم کرده، ولی از طرف دیگر ما میبینیم که بسته های پول همچنان سرازیر میشه که این بسته های پول توانایی پرداخت اون در شرق وجود نداره. ببینید
من میخوایم بگم هم شرق هم غرب صرفاً بر مبنای منافع ملی خودشان تصمیم میگیره و خواهان تعامل با افغانستان و حکومت مستقر میشه. اما تعامل با غرب اگر قرار باشه ما بین غرب و شرق یک انتخاب بکنیم، در غرب چیزهایی هست که به افغانستان میتواند ببخشد، میتواند افغانستان را کمک کند در 20 سال. در واقع آقای سجادی در 20 سال چی کمک کرده و چی را بخشیده؟ ببینین اگر ما 20 سال را در نظر بگیریم، به باور من البته که نقص‌های فراوانی است، البته که کاستی‌های فراوان است، ولی در 20 سال حضور غرب در افغانستان، پیشرفتی که افغانستان داشته در طول حیات سیاسی خودش از زمان تاجگذاری در قندهار در سال 1747 صورت نگرفته. ببینید تعداد دانشگاه ها رو شما در نظر بگیرید، تعداد روزنامه ها رو شما در نظر بگیرید، تعداد رادیوها رو شما در نظر بگیرید، معیار آزادی بیان را شما در نظر بگیرید. اگر ما صرفا همین آزادی بیان را در نظر بگیریم، ما در ظرف همین 20 سال یک جایگاه در یک که هیچ یک از کشورهای منطقه به پیمانه ما نمیرسید. ما تلویزیون‌هایی داشتیم که هیچ یک از کشورهای منطقه اینقدر تلویزیون نداشت و همینطور دانشگاه‌ها و همینطور حضور زنان در عرصه اجتماع. تشکر آقای سجادی. آقای مومند، وقفه میگیریم و بعد به شما برمیگردیم. شب پوزش میخوایم. ادامه برنامه تحول پس از رفت برگشت بود. با ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. آقای مومند، با توجه به اینکه نگاه روسیه نگاه امنیتی است و نگاه چین نگاه اقتصادی است، به نحوی به باور خیلی ها چین تلاش میکنه افغانستان را غارت بکنه، داشته افغانستان را ببره. مسائلی است که در مورد کشورها مطرح میشه و بحث قزاقستان هم شما پیشتر گفتن که بحث اقتصادی هست و کوشش میکنه که از این وضعیت به نفع خودش استفاده بکنه. چگونه باور بکنیم که مثلا این کشورها میتونه شریک قابل اعتماد باشه؟ یک بحث دومی که این اقدام روسیه و قزاقستان چه پیامی را برای غرب داره؟ غربی که تلاش کرده در 3 سال اخیر افغانستان را در گروگان داشته باشه. ببینین در قدم نخست خب غرب که در اصلش ایالات متحده آمریکاست به هیچ صورت افغانستان نمیخواد که در دامن شرق بیفته یا امو قدرت‌های بزرگ منطقوی که وجود داره، چون آمریکایی ها اهداف درازمدت داره فعلا هم در مناطق مختلف و هیچ وقت کار انجام نمیده و مطمئن باشین که اونا شاید تعامل بیشتر نشان بده با این عمل روسیه و قزاقستان و کشورهای دیگه، چون رقابت یا مثلث سیزولی قدرت‌های بزرگی که در جهان تشکیل شده، اگر روسیه است، چین است و ایالات متحده آمریکاست که در اصل غرب است، اینا هیچ وقت نمیگذارن که برای رقیبشان میدان خالی بانه. بنان اینا کوشش زیاد دارن که با یک تعامل برسه، چون هر میاری که عملی میشه او بر مبنای یک قدرت است. به خاطر از اینکه هیچ وقت قدرت‌های بزرگ اون میارهای جهانی، اصول جهانی که هست هیچ وقت مراعات نکرده در جهان، چون اونا وقتی میبینن که منافعشان در هر جایی که تامین میشه اون میار زیر پا میکنن. به خاطر از اینکه چون اونا یک قدرت بزرگ است، امروز قدرت‌های بزرگ است که تصمیم گیرنده سیاست‌های جهان هستند، نه او کشورهای جهان سومی و کشورهای دیگه که در حال توسعه است. بیشتر این کشورها هر تصمیمی را اینا میگیرن و این هر عملی که انجام میشه عکس العمل داره بدون شک. وقتی قزاقستانی کار انجام داده، من قبلا هم گفتم به خاطر از اینکه چون روسیه ای درست است که نگاهش نگاه امنیتی است، به خاطر از اینکه اونا هراس دارن از تهدید امنیتی. وقتی که برشان تهدید واقع میشه در افغانستان و اونا خوبتر میفهمن که این تهدیدات کی به وجود میاره، طبیعی است که رقیبشان است، به خاطر از اینکه اینا را ناامن بسازه. همو کشورهایی که همجوارشان است، وقتی این کشورها ناامن شد، این ناامنی به روسیه هم میرسه و روس‌ها یک فکر بزرگ داره، یک استراتژی بزرگ داره. اونا نمیخواین که در این تهدیدات گیر بانن و این جنگ های
خرد و کوچک اینا مصروف شود. بنان اینا هیچ وقت نمیخواد و این تهدیدات هم میخواد که رفع کنه. این تهدیدات رفع نمودنش باعث که باید تعامل کنه با حکومت سرپرست امروزی. اگر این کار انجام نمیده بدون شک که تهدیدات بیشتر میشه در کشورهای همجوار و این کشورها مثل قزاقستان، ازبکستان، هر کشور آسیای مرکزی دیگه ای است، اینا هم درک کردن که این تهدیدات اگر بیشتر میشه منافع از اینا هم در خطر است و منافع قدرت‌های بزرگ هم در خطر می باشه. بنابراین من فکر میکنم که لازم است چین هم یک سیاست اقتصاد محور داره، این درست است، ولی ما کوشش کنیم، افغانستان باید کوشش کنه در وضعیت فعلی یک چانس بزرگ است. چانس بزرگ به خاطر از این است که یک فرصت به دست آمده، قدرت‌های بزرگ مصروف اولویت‌های دیگه است، نه افغانستان. اگر در این فرصت ما بتانیم از این فرصت استفاده کنیم خوبتر، ما میتونیم در یک جایگاه قرار بگیریم و از این بحران حداقل سودی ببریم. چگونه باید سود ببریم؟ من فکر میکنم در قدم نخست ما باید در داخل ادارات تخصصی دیگر هم بسازیم و کوشش کنیم که یک سیستم حکومتی خوبتری را به وجود بیاریم. بالای پروژه های اقتصادی باید ما بیشتر کار کنیم، بالای راه های ترانزیتی و تجارت بیشتر کار کنیم، به خاطر از اینکه بیشتر مصارف بالای جنگ میشه. امروز جنگ فیزیکی در افغانستان وجود نداره. اگر جنگ وجود داشته باشه، پروژه هایی که است برای حکومت داری، یک سیستمی که به وجود میاره به طرف تخصصی اگر ما میریم باز او زمان نمیشه، به خاطر از اینکه این یک فرصت بزرگ است. بالای وحدت کار شوه و همین وقتی ما میگیم بعضی اوقات میگیم امو گفتگوی بین الافغانی، این درست است که افغان ها آل ناراض شده، ولی با یک هنر ما میتونیم که اونا را با یک میز گفتگو بکشانیم. این که بجای از این که ایالات متحده آمریکا بیایه اونا را با یک میز با ما بشانه و بالاخره بگه که شما حکومت همه شمول بسازین و دیگه، چرا می فرصت بر از اونا بتیم ما خود ما دست به کار نشیم، بالاخره با یک هنر اونا را از خود کنیم. اگر سبای این فرصت فردا این فرصت از دست ما میره، از همین کس یک دشمن بزرگی که اونا در افغانستان نمیخواد کامل باشه استفاده میکنه. وقتی که استفاده کردی فرصت از دست رفت، افغانستان دیگه باز توان از این نداره که مدیریت کنه. ولی در خصوص روسیه و چین، قزاقستان، شما میگین که اونا با توجه به موضوعاتی که خودشان داره، جنگ با اوکراین و مسائل دیگه که با آمریکا داره، اونا تلاش میکنن که با افغانستان تعامل بکنه و از این طریق بتونه منافع خود را حفظ بکنه. پس میتونیم بگیم که با توجه به وضعیتی که خودشان داره شریک قابل اعتماد است. ببینین هیچ وقت ما نمیتونیم، او زمان میشه سخیزا صاحب که ما بتونیم حداقل در سیاست خارجی خود ما ردیف دوست و دشمن بشناسیم، یا کسایی که ما میتونیم منافع حیاتی افغانستان در اونا دریابیم که کدام کشور هاست. چرا امروز ما نمیتونیم که بگوییم دوست قابل اعتماد، چون این بر مبنای منافع ملی میشه. وقتی ما روسیه را اگر بک‌گراندش ببینیم، در افغانستان روس ها مداخله داشتن دیگه و به می شکل غرب و کشورهای دیگه. زمان میشه که ما بفهمیم که منافع حیاتی ما در منافع از اینا تامین میشه، تلاش بورزیم که از رقابت‌های نیابتی افغانستان را نگاه کنیم. چون ما یک تجربه تلخی از شهید سردار داود خان داریم دیگه. اونا منافع اقتصادی فکر میکردن، پلان‌های اقتصادی داشتن، ولی با سیاستی که اونا شرق و غرب درگیر شد، بالاخره نظامش از میان رفت. فعلا هم اگر ما نتونیم این توازن را نگاه کنیم و منافع حیاتی خود دریابیم و دوست و دشمن خود نشناسیم، طبیعی است که ما باز در دامان یک کشوری میریم که باز در قربانی میشه. آقای محمد هاشمی صاحب، با توجه به صحبت‌هایی که شما داشتین، ای که حالا به نحوی روسیه یا قزاقستان پیام میده به غرب که شما نمیتونین دیگر افغانستان را یا هر کشور دیگر را شما به گروگان بگیرین، درست؟ پس با توجه به این پیام، آیا امکان به رسمیت شناختن امارات اسلامی محتمل تر است از سوی روسیه، چین، قزاقستان، ازبکستان؟ اولا سخیزه صاحب، یک چیز ما برای آقای سجادی صاحب خاطر نشان کنیم که دلایل گروگانگیری غرب که مسائل سیاسی افغانستان به گروگان خود گرفته، شما یادآوری کردین پولای افغانستان به غیر مجوز قانونی منجمد ساختن. بله. مسائل رسمیت شناختن گرفتن به یک شکلی با ملل متحد که اصلا او اختیار نداره، به اونا چی کردن؟ بار میگیرن، جلسه میگیرن، اونا میفهم چه میکنن، از این خاطر که باز مردم مثلا افغانستان را به رسمیت نشناسه. دوما کرسی ملل متحد این مال به غیر از این به یک شخص داده، از یک دولت نمایندگیش به یک شخص داده، باز از این دولت موجوده باز از پیش تو چیزا میخواد که مثل از حکومت کس میخواد. سوما تبلیغات منفی امریکا و غرب ما میبینیم.
در این 3 سال اخیر اقدر تبلیغات منفی و منفی گرایانه میکنه که خودش دلایل گروگانگیری است. آمدیم مسائل 20 ساله را مثلا دستاوردار آقای سجادی صاحب یاد کرد. به نظر من او چیزایی که افغانستان را چقدر عقب رانده در مقابل دستاوردهایش چیز هم نیست. وقتی پانتونا رو یاد میکنه و مکاتب یاد میکنه، شما خودتون سعی کنین در طی 20 سال اخیر در افغانستان 2.3 تریلیون دلار ایجا چی شده، سرازیر شده. باید در افغانستان در هر ولایتش پانتون می بود، باید در هر قریهش یک مکتب می بود، باید سرکای افغانستان جور می بود، باید برق افغانستان جور می بود، باید دیگه مسائلش جور می بود. در 20 سالی دستاورد میگفته میشه. یه بد است که ما این یاد میکنیم. اولا عایدات افغانستان در 20 سال جور میکرد. اگر نه 3 سال میشه که امارت اسلامی افغانستان از عایدات خود حکومت بودجه افغانستان تامین کرده. یکی دوما 675 میلیون دلار قرض برقی و نظام غلام پرداخت کردن از عواید خود افغانستان. یعنی اینا اگر در 20 سال عواید خود افغانستان دزدی نمیکردن، اینا را به جیب خود نمیزدن، افغانستان یک چیز جور می بود از پیش. امروز نه روز ما شاهد هستیم که شاروالی کابل سرکای کابل هم جور میکنه. آیا شرم نیست برای از مردم؟ یکی حال در مقابلش که افغانستان چقدر عقب رانده. آیا در افغانستان آنارشیسم نبود؟ آیا در افغانستان در مسائل سیاسی چقدر بی‌انصافی ها بود؟ یک انتخابات پاک خوبی که مثل اونا برش داد و ویلا میکنن در 20 سال اجرا شد؟ برای 6 ماه برای انتخابات کمپین میکردن، 6 ماه قبول نمیکردن، در 7 ماه برش کیری میآمد در سفارت امریکا برش حکومت جور میکرد. آیا این دستاورد بود؟ پارلمان افغانستان سکه در او وقت چی کار میکردن؟ وزیرایش که سعی کنن چی کار میکردن؟ چقدر اونا آنارشیسم در افغانستان حالت تجزیه وجود داشت. عطا نور بالا میشد در مزار رسانه ها رو میخواست میگفت که نصف حکومت برای من نده، من نمیمونم کی تو کنه. دوستم والی حکومت نمیمون که در فاریاب پایین شو از هوا پس میآمد و در غزنی مقرر میشد. آیا این دستاورد بود؟ جزایر قدرتی که در افغانستان ایجاد کرده بود امریکا در مردم افغانستان که چقدر تفریق آمیز کرده بود، سمتی، زبانی، لسانی، قومی، مذهبی، چقدر آنارشیسم در افغانستان چی کرده بود. آیا ما بازی در مقابل از او یاد میکنیم که آیا در افغانستان اینجا دستاورد بود؟ کدام دستاورد؟ ما خو میگیم که افغانستان تباه و برباد کرده بود. اینمی الحمدلله خداوند اونا را شکست داد که موجب وحدت مردم افغانستان شد که حال مردم افغانستان یک تنفس عظیم میکشه که ما الحمدلله در یک وطن هستیم به شکل یک ملت اینجا زندگی میکنیم. آمدیم به سوالت. موضوع رسمیت شناختن، من خودم به این فکر هستم که در دنیا که نظام هایی که حاکم است، یکی نظام کمونیستی است که در چین است، یکی نظام میکس است که در روسیه و در روسیه اوج میکس امپریالیسم یا لیبرالیسم همراه کمونیسم یک جای شده، یک چیزی فرموله را برای خود جور کرده و یکی نظام امپریالیسم صهیونیستی است که در دنیای غرب حال معمول است. آیا این نظامی که مثلا به نظر من غرب یا شرق هیچ اشکال در مسائل رسمیت شناختن امارت اسلامی افغانستان نداره؟ به نظر من همین چیزا را که اینا یادآوری میکنن اینا صرف بانجویی است، میخواین یک شو میدیایی داشته باشه. حقیقتی است که آیا امارت اسلامی افغانستان همین نظام فرسوده که در دنیا وجود داره که اونا خودشان هم از دستشان به بینی رساندن، انسانیت فطرتش از بین برده تا این اندازه را که IMF کمک های خود را مثلا به کشور مثل پاکستان به مسائل همجنسگرایی بسته میکنه که اگر مسائل همجنسگرایی را چه حل نکنی، بر از قانون جور نکنی، ما برات کمک نمیکنیم. مسائل حقوق زن که سیدا و کلگی مردم میفهمند که در 1979 ملل متحد اونا را اتفاق قرارداد جور کردن تا 2018 یا 2017 90% دولت‌های ملل متحد اونا را امضا کرده. آیا امارت اسلامی افغانستان به این آماده است؟ نه. خود امارت اسلامی افغانستان اعلان کرده که ما اینجا یک نظام اسلامی میخوایم، حکومت به اساس شریعت غرای محمدی میخوایم و هر چیزی که خلاف شریعت اسلامی باشه ما اونا را قبول نمیکنیم. پس حال موضوع رسمیت شناختن اگر قزاقستان باشه، اگر روسیه باشه، اگر چین باشه، اگر دیگر کشورها باشه، مثل که افغانستان بر از اینا نیازمند هستند، اونا بر افغانستان نیازمند هستند. تشکر. امنیت منطقه، اقتصاد منطقه، خوب زیستن منطقه اینا با هم ربط داره. اینا دولت ها مجبور هستند که موضوع رسمیت شناختن پیش بندازن. بسیار تشکر آقای هاشمی. وقفه کوتاه. به ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. آقای سجادی اجازه بدید بحث را جمع‌بندی بکنیم. راه حل چی است که در نهایت حکومت حاکم در افغانستان برای به طرف
به رسمیت شناخته شدن و تمامی مسائل و نگرانی هایی که وجود داره از آدرس افغانستان این موارد دیگر حل شود. اجازه بدین یک تبصره به فرمایشات جناب آقای هاشمی بزنم. من با آقای هاشمی کاملا موافق هستم که پیشرفت‌های لازمی که باید صورت می‌گیرد صورت نگرفت با توجه به پول‌هایی که هزینه شد. اما دلیل عدم پیشرفت چی است؟ مقصر کی است؟ حکومت قبلی مدرسه می‌ساخت، کلینیک می‌ساخت، راه می‌ساخت، پول می‌ساخت، پولچک می‌ساخت، طالبان این رو منفجر می‌کرد و ایران می‌کرد. در نتیجه اگر ما در واقع معیار تقصیر را 100 در نظر بگیریم 80% این عدم پیشرفت متوجه طالبان هست و طالبان نگذاشت که پیشرفت صورت بگیرد. یک سوال ضعیف دارم. پل سوخته که زیرش 27 نفر جسد و هموطنان ما که معتادین بود پیدا شده ای را کی منفجر کرده بود؟ چرا در 20 سال جور نمیشد؟ سرکای کابل چرا جور نمیشد که دلیل بیجای باید بگوییم ما؟ تو علاق و منطقه که تو میگی کس نمیمونه، اما اینجا که زیر دستشان در کابل بود سرکار چرا مسدود ساخته بود؟ آمارهای منفجر شده، آمارهای مکتب‌های منفجر شده، آمارهای کلینیک‌های منفجر شده کاملا وجود داره. افزون بر این طالبان در همون زمان میتوانست و الان هم میتواند یک وارد جرگه صلح شود و به صلح بپیونده. مردم افغانستان، جریان‌های سیاسی افغانستان همه صلح میگوید ولی طالبان میگه نه صلح نه. این مقصر کیه؟ در رابطه با آنارشیسم کاملا درسته. در نظام قبلی یک آنارشیسم و واگرایی بود، اما این در واقع برمیگرده به فرهنگ ما افغان‌ها. ما خودمون نتوانستیم از فرصتی پیش آمده استفاده بکنیم، همون گونه که الان در واقع با این فرصت پیش آمده طالبان آمده نیمی از پیکره جامعه را از تحصیل محروم کرده. پس بنابراین ما به رغم این که مدافع کارنامه غرب در افغانستان نیستیم و اونها تقصیرهای فراوانی داره، کاستهای فراوانی داره، ولی یک فرصت نسبی آمده بود که اگر طالبان دوراندیشی میکردن، مسئولیت پذیری میکردن، ما میتوانستیم قضایا را الان جمع جور بکنیم. تشکر آقای. اجازه بدین که پرسش شما را پاسخ بدم. کوتاه چون فرصت کم است، بعد دیدگاه آقای محمد هم داشته باشه. ببینید به نظر من ما اون چه مهم هست این که ما باید ابتدا از داخل شروع بکنیم. خارج شدن از لیست گروه های تروریستی، به رسمیت شناختن گروه در واقع کشورها دردی را دوا نمی کند. کما همچنانی که در زمان کمونیست ها پشتوانه بیدریق شوروی از کمونیست ها درد را دوا نکرد، در نظام قبلی پیمان امنیتی و پیمان استراتژیک درد را دوا نکرد، برای اینکه اونها با در واقع مبتنی بر واقعیت های افغانستان نبود. الان هم اگر بیای تمام کشورها طالبان را به رسمیت بشناسه و طالبان با مردم آشتی نکنه و دست دوستی با مردم دراز نکنه و یک حکومت ملی را نسازه، به نظر من مشکل حل نمیشه. پس ما باید با اعلام آشتی ملی و ساختن دولت ملی باید مشکلات خود را از داخل حل بکنیم و مشکلات بعد خود به خود حل میشه. تشکر. آقای مومند، دیدگاه شما رو به عنوان راه حل اگر نام امارت اسلامی از فهرست تمامی کشورها، از فهرست سیاه تمامی کشورها حذف شود، آیا مشکل افغانستان دیگر نقطه پایان گذاشته میشه؟ من فکر نکنم. میتونه که راه تعامل بازتر شود با کشورها، روابط اقتصادی تجارتی بیشتر شود، ولی من فکر میکنم که نسخه همه بحران و مشکلات در خود داخل افغانستان است. ما هیچگاه نمیتونیم که مشکلات افغانستان بالای میز کشورهای دیگه او را حل بسازیم. اگر ما میخواهیم تجربه گذشته ها که ما داشتیم و این مشکلات در افغانستان وجود داشت ولی هیچ وقت کشورها بیرونی را حل نساخته، اگر ما میخواهیم که این مشکلات حل شود ما باید در داخل خود ما دست به کار شویم. مشکلاتی که وجود داره در داخل افغانستان و با کشورها ما میتونیم خود ما را حل کنیم. غیر از این من فکر نکنم که کشورها در این بخش در پیشرفت افغانستان و بالاخره بر رسمیت شناسی کشورها بیشتر کمک کنه. و یک چیز میتونیم که از این رقابت هایی که امروز وجود داره از قدرت ها نفع بیشتر ببریم و منافع خود در این قدرت ها دریابیم، دوست و دشمن خود بشناسیم، منافع حیاتی مردم افغانستان بشناسیم، بعد از اون ما میتونیم مشکلات حل بسازیم. در غیر از اون تشکر. محمد صاحب، هاشمی صاحب، همون که شما انتقادهای داشتین در 20 سال کسایی که در جمهوریت بودن اونا نتونستن
کاری برای افغانستان بکنن با توجه به پولی که در افغانستان آمد، ولی اونا میگن که مقصر خود امارات اسلامی بود. آن زمان مثلا آنچه که آقای سجادی اشاره کرد، مثلا سرک‌ها تخریب میشد، مکاتب تخریب میشد و عملا جنگ وجود داشت و امارات اسلامی خود مانع پیشرفت بود در افغانستان. نه، ما باید به چشمای مردم خاک نریزیم. تاریخی یعنی تاریخی تو کتابای تاریخ بردار، هیچ ملتی که سرش اشغال وجود داشته باشه 58 دولت او فرصت او رو نمیگه. یگانه چیز که می باشه مقاومت اشغال می باشه که باید اونمو فرصت است که مردم اشغال مقاومت کنه و اشغال از وطن خود برانه. بهترین فرصتی که برای افغان‌ها در دست آمده و حال در دست آمده. هیچ دولتی، حتی امریکا که استقلال خود گرفته، شما پرسان کنین هیچ وقت در زیر پیکر اشغال کدام دولت پیش نمیره، هیچ وقت او فرصت گفته نمیشه و هیچ وقت بر از او دولت کار نمیکنه. لحاظا این فرصت نبود، بلکه فرصتی بود که مردم افغانستان علیه او قوای شری که اینجا وجود داشت علیه اونا اقدام کردن، قربانی دادن، جهاد کردن، خداوند نصرت برشان داد. یگانه فرصتی که به دستشان آمده، حال به دستشان آمده که استقلال خود حفظ کرده، اشغال رانده، غلامایشان رانده، میتونن که اینا با یک گونه مابین خود یک نظام در افغانستان داشته باشند که مستقل و برای خود کفا باشه. بحث آشتی ملی مطرح شد و مواردی که آقای مهمند و سجادی اشاره کرد به عنوان راه حل میپذیرید؟ به نظر من خودم تا 20 سال اخیر که من خودم دیدم 90% مردم افغانستان علیه اشغال مقاومت کردن. اینا مابین خود آشتی ملی دارن، در همین وطن زندگی میکنن، بچه های از اینا مقاومت کرده، کسی پیسه داده، کسی نان داده، کسی زخمی داده، کسی شهید داده، اما او کسایی که خود را به این میخواه که نه ما باید در مابینش باشیم، اونا خود طیاره خود اوزان کردن رفتن دیگه. باز میبینیم که چطور میشه. تشکر از حضور مهمانان آقای هاشمی، آقای مهمند و آقای سجادی که از طریق خط اسکایپ از ایران با ما وصل بودن و سپاسگزار از شما که تا این دم بیننده برنامه تحول بودید. تحول در همینجا به پایان میرسد. خداوند نگهدار.